سلام. امروز میخوام الگوی یقه آرشال رو با روش متریک بهتون یاد بدم. این الگو رو از کتاب نازکدوست که توسط خانم محمدی تالیف شده برداشتم و براتون امروز میخوام آموزشش رو بذارم. اگه این دست از ویدیوها رو دوست دارید میتونید سابسکرایب کنید و اگه از دیدن آموزش این هفته خوشتون اومد لایک کنید. من فریبا هستم، به کارگاه من خوش آمدید. الگوی یقه آرشال یکی از اصلی ترین الگوهای یقه ها در خیاطیه. من اینو میخوام روی متد متریک بهتون یاد بدم. از الگوی بالاتنه متریک استفاده کردم و هم به پشت کار نیاز دارم هم به پیش کار. اولین کاری که میام انجام میدم، میام پنس سرشانم رو میبندم. این اولین کاریه که برای در آوردن یقه ها باید اجرا کنید. پنس رو بستم و پنس رو منتقل کردم به پنس کنفرماسیون یا پنس فرانسمون. شما میتونید به پنس پای دامنتونم به این پنس هم میتونید انتقال بدید. اون دیگه بستگی به خودتون داره. برای اینکه بخوام یه یقه آرشال خوشگل در بیاریم، اول از همه میایم تو خط سرشانه 1 تا 1.5 سانت باز میکنیم یقمون رو، هم در پیش بچه‌ها هم در پشت. یعنی علامتش رو میزنم. من 1.5 سانت میخوام اینجا بازش کنم و همین کار رو برای پشتم اجرا میکنم. البته میام در قسمت CF هم میبینم که چقدر دلم میخواد که یقم باز باشه. میخوام یه یقه آرشال کوچیک داشته باشم یا یه یقه آرشال بزرگ داشته باشم. من میخوام طراحی یقه آرشال کوچیک رو امروز بهتون بگم. از انتهای هلال گردنم 12 سانت میام پایین و اینجا یه علامت میزنم. از اونجایی که یقه آرشال برای مانتوها، پالتوها و لباسهای جلوباز در واقع دوخته میشه، پس ما نیاز به یه همگرد داریم. اندازه یقه روی CF میخوره، ولی همگردم باید حتما محاسبه کنیم. 2 تا 3 سانت میتونید همگرد داشته باشین، بستگی به جنس پارچتون که اگه ضخیم باشه معمولا همگرد بیشتره. اگه دکمه‌ای که میخوایم بذاریم بزرگتره باید همگرد بیشتر باشه، ولی به طور معمول بین 2 تا 3 سانت همگرد هست. من الان اینجا رو 2 سانت میذارم و خط همگردم رو میکشم. اما یقه من تا اینجاست، یعنی ربطی به همگردم در حال حاضر نداره. میام یه خط موقت از گوشه گردن که 1 تا 1.5 سانتی که باز کرده بودم تا اینجا که قراره پایین یقه آرشالم باشه میکشم. بچه ببینید وقتی اینجا قراره باز باشه همگرد من میرسه به اینجا، یعنی خط یقه من میرسه اینجا. اگه شما از اول تا اینجا حساب کنید، فکر کنید یقتون داره تا اینجا باز میشه، اینطوری نیست، چون یقه آرشال روی هم میاد و این روی هم اومدنش میرسه به دقیقاً این نقطه. خب هر یقه‌ای رو که میخوایم طراحی کنیم که یقه‌های بزرگی هست و قرار باز بشه، میاییم تو قسمت خطی که کشیدیم یه لقه 1 سانتی میگیریم. این لقه 1 سانتی وصل میشه به به نقطه مرکز سینمون. تقریبا میتونم بگم از خط کف حلقه رو تا بالا رو مثلا نصف میکنم و 1 سانت حالت لقی بهش میدم. اینو وصل میکنم به اینجا و اینم وصل میکنم به اینجا. یکی از خطا رو میچینم، لقی رو میگیرم، خطی که اینجا یه خورده شکسته میشه ترمیمش میکنم، بعد یقه رو میبرم.
یقه الان اینجا بسته شد. میبینید که خط بالا نسبت به خط پایین کمی فرق کرده. میام دوباره این خط رو میکشم، یعنی دوباره خط کشم میذارم اینجا و دقیقا همینجا و دوباره این خط رو میکشم. این میشه بچه اون خط اصلی که میخوام نسبت به این یقه رو طراحی کنم. حالا میام از یقه پشتم از بالاتنه پشتم استفاده میکنم. اینجا گفتیم 1 تا 1.5 باز کردیم. هر اندازه‌ای که اینجا از گوشه گردن باز کرده باشیم در قسمت پشتم از گوشه گردن همون اندازه باز میکنیم. بچه ببینید از اینجا همون 1 تا 1.5 رو باز میکنم و در قسمت CB نیم سانت باز میکنم. پس در واقع اینو باید بچینم و بندازمش دور. خب نگاه کنید، وقتی من اینجا 1.5 رو باز کردم و اینجا 1.5 رو باز کردم، اگه دو تا سرشونه ها رو بذارم روی هم از گوشه گردن تا خط سرشونم تو حلق آستینم باید دقیقا یک اندازه باشه. حتی اگه یادتون رفت اینجا چقدر اومدین کنار و دقیق حتی نتونستین متوجه بشین، گوشه حلق آستین رو بذارین روی هم، بیاین اینجا و خط قسمت سرشانه پشت رو تعیین کنید و اضافهش رو بچینید. حالا میخوام از طریق همین الگو یقه آرشالمو طراحی کنم. بچه اولین کاری که میکنم میام خط سرشانمو امتداد میدم. ببینید خطکشو میذارم اینجا و خط سرشانمو امتداد میدم. خب پس خیلی راحت سرشانه پشتمو میذارم اینجا و اینو برمیگردونم به سمت بالا، یعنی هلال یقم نسبت به این خطی که کشیدم دقیقاً مماسه و این سرشانم روی این سرشانه مماسه. حالا اگه میخوام یه یقه آرشال خیلی خوشگل داشته باشم، دستمو روی این نقطه میذارم، یعنی این دوتا نقطه رو مماسش رو هم میذارم بچه، این گوشه گردن و اینجا، و اینو میارم پایین. این خط رو میبینید دیگه بچه، این خط سرخابی رو میخوام دنبال کنید. بذارید یه چسب بزنم که این تکون نخوره. این خط سرخابی رو دنبال کنید، اونم تو فیلمم خوب پیدا باشه. این به سمت بالا وای میسه، نوک سرشانه توی هلال پشت دقیقا روی خطی که اینجا کشیدم. اینو نگه میدارم، انقدر این سرشونه رو میارم پایین، انقدر اینو میارم پایین که فاصله از اینجا تا این خطی که این زیر دارم بشه بین 8 تا 8.5 سانت. ببینید عدد 8 رو پیدا میکنم، 8.5. بذارید یه علامت بزنم اینجا براتون. اینجا 8.5 بود بچه ها. ببینید من اینو میذارم اینجا، میام پایین، انقدر اینو میارمش پایین که این عدد 8.5 من برسه روی این خط. ببینید براتون واضح هست، خط زیری من اینه در واقع. پس از اینجا تا اینجا 8 تا 8.5 سانت بشه. وقتی به اینجا رسیدم یه چسب میذارم که بتونم نگهش دارم که بتونم هلال پشت براتون بکشم. یه لحظه. خب بچه‌ها ببینید این خط که 8.5 سانت از اینجا تا اینجا فاصله داشت، نگاه کنید اگه من اینو برگردونم دقیقاً روی این خط امتداد سرشونمه قرار گرفت و گوشه گردنم هم دقیقاً با همین خط مماس شده. میام پشت یقمو اینجا میکشم و در این قسمت تو CB 8 تا 10 سانتم اینجا میکشم. فقط همین دوتا رو، یعنی این قسمت رو ما الان نیاز داریم و این قسمت رو دیگه به
قسمت بالا تنه پشت کاری نداریم. پس این شد هلال یقه پشتمون و اینم قسمت پشت یقمون که قراره دوخته بشه. میتونه 8 تا 10 سانت باشه. من رو 10 سانت اینو الان دارم میزنم. الان بهتون میگم که علتش چیه. این 10 سانت و همینجا با خط کشه با همین سانتی متر هم اینو بونیاش میکنم میاد اینجا. هر اندازه که اینجا باشه اینجا هم توی خط سرشان شما همون رو داشته باشید. یعنی از اینجا الان تا اینجا شده 10 سانتی متر، شما این قسمت هم باید 10 سانتی متر داشته باشید و فرمی هم که اینجا بهش میدین دقیقاً باید فرم این باشه. یعنی من الان ببینید آروم آروم همین 10 سانت رو میام پایین. ببینید یک فرم این شکلی به من میده. در واقع وقتی شما یقه رو طراحی میکنید 2 تا 2.5 سانت بعد از این خط پایه یقتونه. یعنی این یقه کامل که بر نمیگرده بیاد رو سرشونه شما بمونه. یقه یه حالت پایه داره بعد برمیگرده. پشت هم همینطور. ببینید از اینجا 0 و از اینجا 2 تا 2.5 سانت اگه من یه خط بکشم، بذارید با یه خط با یه رنگ دیگه براتون بکشم. اگه اینجا رو من یه خط بکشم این در واقع اون خط شکست منه. همین 2.5 سانت تا پشت یقه منم در واقع داره میره. یعنی این یه تیکه پایه است و اینه که داره برمیگرده. پس پهنای یقه شما این قسمتی که داره دیده میشه. پس هر چقدر که میخوایم پهن‌تر باشه باید نسبت بعد از این 2 تا 2.5 سانت باید پهنای یقتون رو در نظر بگیریم. خب هر چقدر گفتیم اینجا هست اینجا هم همونه و بقیهش به حالت هلال هم میتونید با خطکش‌های منحنی هم با دستتون هم با خطکش پیستوله میتونید طراحیشو بکنید. هر مدلی که دلتون میخواد طراحی کنید. بذارید من اول با یه مداد یه خورده آروم بکشم ببینم چجوری در میاد. خب بد نشد. پس از اینجا من دوست دارم یکم یقه آرشالم جوندار باشه. خب اینم اینجوری. وقتی با توجه به بالاتنه پشت هلال پشت رو رسم میکنید و یقه پشت رو رسم میکنید دیگه نیازی به عوضمان نداره. اتفاقاً با این روشی که ما الان طراحی کردیم حتی توی این قسمت 0.5 سانت میایم پایین و دوباره یه خط میکشیم. این در واقع لقی پشت رو داره میگیره. یعنی این قسمت بعد بچه اولش همیشه اینجا یکم گونیا بعد ادامه کار به این صورت میشه. این میشه یقه آرشال ما. یقه آرشال گفتم از یقه‌های اصلیه. حتی ما میتونیم روی همین یقه مدل انگلیسیش هم طراحی کنیم ولی چون دیگه نمیخوام الان خیلی اینجا شلوغ بشه و خیلی خط تو خط بشه توی ویدیوی دیگه که میخوام براتون این لباسو ببرم حتما اون رو تبدیل به آرشال انگلیسیش میکنم که هم درس آرشال انگلیسی رو اونجا داشته باشین هم ببینید دوختش چقدر راحته. خب فکر می‌کنم دیگه در مورد یقه آرشال چیزی بخوام بهتون بگم. فقط یه نکته میتونم بهتون بگم که هر چقدر که شما ببینید چسبا رو جمع کنم که هی نچسبه به کارم و یه موردی رو بهتون اینجا یادآوری کنم. بچه‌ها ببینید ما این قسمت رو رفتیم گذاشتیم اینجا و به این حالت بود. این خط رو که 8.5 سانت بود با خط سرشانمون یکی کردیم. حالا اگه من اینو بیام بالاتر و یقه رو هل بدم به سمت عقب مثلا این فاصله بشه 3-4 سانت و این بیاد عقب. بذارین با یه رنگ دیگه هم براتون میتونم اینم بکشم. این باعث میشه که یقتون روی لباستون بخوابه. یعنی فکر کنید یقتون اینجا در بیاد.
این 10 سانت بره بالا و از اینجا بخواد این هلال بشه. من دیگه توی این یقم نمیرم که قاطی پاتی نشه. این باعث میشه که یقتون روی سرشونتون بیشتر بخوابه و هرچی این یقه به سمت بالا بره و صافتر بشه، مثل یقه ایستاده تقریبا وای میسه، یعنی میچسبه به گردنتون، دیگه چیزی برای برگرد حتی میتونه نداشته باشه. یعنی به جای اینکه یقتون اینجا باشه بچه‌ها، اگه من اینو هی هلش بدم، اینو صافترش کنم برم بالا و هلال یقم اینجا بره داخل و اینجا، این یعنی کوچیک‌تر میشه و صافتر، کار داره صافتر میشه، یعنی یقه حالت ایستاده تر وای میسه و دیگه اصلا روی لباستون نمیخوابه. خب برای سجاف یقه آرشال هم ما باید خود همین یقه رو در واقع کپی کنیم تو قسمت سرشانه 4 تا 5 سانت و در پای لباس هم، حالا میتونه کت باشه، میتونه مانتو باشه، میتونه حالا پالتو باشه، بچه‌ها از خط CF 4 تا 5 سانت بیاین داخل و این خط رو طراحی کنید. بچه‌ها تا قبل از خط سینه باید باشه، یعنی سجافتون رو هیچ وقت بزرگ بر ندارین که به مرکز سینه‌تون بخوره. من این خط رو آروم میام بالا و از اینجا به اینجا اول این رو طراحی میکنم، بعد میتونم اینجا خوردم حالت هلال بهش بدم. پس سجاف من میشه از خود همگرد، خود یقه، سرشانه و اینجا. پس این میشه سجاف یقه آرشال من. امروز این چسبامون اصلا با همون یاری نکردم و همش از روی کاغذامون کنده شد. خب اینم از یقه آرشال که دوست داشتم بهتون آموزش بدم. مرسی که همراه من بودین. تا دیدار دیگر، بدرود.